بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بینندگان عزیز و محترم، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. همواره با بحث بسیار مهم عدالت در دین مبین اسلام به عنوان یک حقی از حقوق مهم در خدمتان می باشم. در نشست گذشته اشاره شد بر این که صفت عدالت یک صفت بسیار پاکی است که الله واحد عز و جل به اون توصیه نموده است. خصیصه عدالت یک خصیصه بسیار ارزنده است که سرور بشریت رسول الله علیه الصلاة والسلام به اون تأکید نموده است و دین مبین اسلام به طور عموم دین رحمت است و ارسال رسول الله علیه الصلاة والسلام به عنوان یک راهنما و مرشد برای کل بشریت رحمت است. و ما ارسلناک الا رحمتا للعالمین. چقدر شیواست این آیه کریمه. الله واحد عز و جل در قرآن کریم چنین می‌فرمایند که ای بنده من، ای فرستاده من، تو جز رحمت چیز دیگری نیستی. به عنوان یک رحمت تو را برای بندگان فرستادم. و ما ارسلناک الا رحمتا للعالمین. پیامبر علیه الصلاة والسلام به عنوان یک رحمتی است و به عنوان یک خیر و برکتی است برای کل جهانیان از جانب الله واحد عز و جل ارسال شده است. و همین پیامبر علیه الصلاة والسلام که به عنوان رحمت برای بشریت ارسال شده است، بحث عدالت مطرح می‌فرمایند. به پیروان خودش در واقع این بحث عدالت و این خصیصه مهم سفارش می‌کند. تمام صفات خوب، تمام فضایل بر زبان پاک رسول الله علیه الصلاة والسلام عنوان شده است. از جمله این فضایل فضیلت عدالت. اینجاست که زمانی که رسول الله علیه الصلاة والسلام به عموم بشریت بحث عدالت مطرح می‌فرمایند، به زندگی اجتماعی زن و شوهر باز هم همین فضیلت و خصیصه عدالت مطرح می‌فرمایند. به اونها توصیه می‌فرماید که ای مرد، چنان که بیش از یک همسر داشته باشی، شرع تو را ملزم می‌کند که در مورد همسرانت به عدالت رفتار کنی، به اونها ظلم و ستمی روا نکنی، مبادا یکی بر دیگری ترجیح دهی. و اینجاست که رسول الله علیه الصلاة والسلام در یک فرمایشی بسیار زیبا می‌فرمایند: من كانت له امرأتان، چنان که یک شخصی دو همسر داشته باشد. من كانت له امرأتان فمال الى احداهما، چنان که یک شخصی دو همسری داشته باشد، فمال الى احداهما، الان رغبت بیشتری به یکی از این داشته باشد، بیشتر به سمت و سوی او
برود، بیشتر با او نشست و برخاست کند و به طور عموم یعنی اینکه عدالت در بین اون دو رعایت نکند، به یکی حقوقی پرداخت کند اما در مورد دیگری حقوقی رعایت نکند. اینجاست که رسول الله علیه السلام به چنین شخصی هشدار می‌دهد. این یک راهنمایی است، یک پند و اندرزی است از جانب رسول الله علیه السلام برای قشر مردان. و در واقع همین روایت در حد خودش، در وجود خودش، به عنوان یک حق از حقوق زنان می باشد. چرا که رسول الله علیه السلام در این روایت پند و اندرز خاصی و ویژه‌ای دارند برای قشر مردان که ای مرد، درست است که دین مبین اسلام برای تو تجویز نموده است و به تو این اختیار داده است که با بیش از یک همسر ازدواج کنی، اما بدان که حق و حقوقی هم هست، بایستی به اون پایبند باشی و بایستی اونها را رعایت کنی. میفرمایند که من كانت له امرأتان فمال الى احداهما جاء يوم القيامة وشقه مائل. یک هشدار بسیار مهمی است. چنانکه یک شخصی دو همسری یا بیشتر داشته باشد و در مورد این همسرانش به عدالت رفتار نکند، عدالت رعایت نکند، حقوق اونها را نادیده بگیرد، یکی بر دیگری ترجیح دهد، اینجاست که در روز قیامت، زمانی که روز قیامت فرا برسد و اینجاست که همه خلایق در اونجا محشور می شوند و حساب و کتابی هست، اینجاست که این شخصی که در مورد دو همسر خودش به بی‌عدالتی رفتار کرده است، توازن خودش در راه رفتن از دست خواهد داد. چنین می‌فرماید جاء یوم القیامة و شقه مائل، یعنی این که توازن خودش در راه رفتن از دست میده. زمانی که راه میرود، یکی از دو طرف خودش کج خواهد بود، یعنی این که در حالت عادی نمیتواند نشست و برخاستی داشته باشد. این یک پند و اندرزی است از جانب رسول الله علیه السلام برای پیروان خودش، بر این که بحث عدالت یک بحث بسیار مهمی است. و از این بابت الان همین روایت رسول الله علیه السلام به قشر مردان سفارش دارند، توصیه دارند، اونها را مورد پند و اندرز قرار میدهد که مبادا این کار کنید، چنانکه این کارو و این اخلاق و این عمل از شما سرزد، بدانید که قیامتی در کار هست و در اونجا در واقع با توجه به محاکمه‌ای که هست و با توجه به بازپرسی که هست و با توجه بر این که اونجا در دادگاه عدل رب العالمین قرار خواهید گرفت، بدانید که مؤاخذه خواهید شد. بحث عدالت به همان گونه که در این دنیا مطرح است، الله واحد عز و جل در مورد خودش هم العادل عنوان می‌فرمایند، بر این که در قضاوتش بین بندگان در روز قیامت عادل می باشد. و اونجاست که الله واحد عز و جل با توجه به این که
خودش عدل می باشند و با توجه به این که به عدل در بین بندگان خودش توصیه و سفارش می نماید، در روز قیامت هیچ کس به اندازه یک ذره‌ای به او ظلم نخواهد شد. ولا یظلمون نقیرا ولا یظلمون فتیلا. در آیات مکرری الله واحد عز وجل فرمایش میدهند که در روز قیامت بندگان به بندگان ظلم و ستم وارد نمی شود. هر کسی به اندازه اعمال خودش اجر و پاداش کسب می کند. فمن یعمل مثقال ذره خیرا یره. توجه فرمایید. پس اینجاست که به اندازه یک ذره ظلم و ستم به کسی نمی شود. دادگاه عدل الهی دادگاهی است که قاضی القضات اون رب العالمین می باشد. از این بابت به هیچ احدی ظلم و ستم روا نمی شود. اما در همین دادگاه عدل الهی چنان که یک فرد بیاید و در مورد حقوق زیر دستان خودش غافل شده باشد، حقوق اونها نادیده گرفته باشد، رعایت نکرده باشد، اینجاست که با توجه به عدل الهی این شخص مؤاخذه می شود. و با توجه به فرمایش نبوی علیه الصلاة و السلام، چنان که یک مردی در مورد همسر خودش عدالت رعایت نکند، این است که در حالی روز قیامت می آید که در حالت کج راه می رود، تعادلش از دست می دهد. یعنی به این هیئت خوبی که الله واحد عز وجل این انسان آفریده است، در چنین شرایطی در روز قیامت نخواهد بود. در چنین شرایط سالم و با اعتدال. از این بابت الله واحد عز وجل عدل است و به عدالت دستور داده است. حال به همان گونه که دین مبین اسلام از قشر مردان چنین درخواست نموده که در مورد همسران خودتان به عدالت رفتار کنید و عدالت رعایت کنید، اینجاست که باز هم از قشر زنان درخواست شده است که شما هم بایستی که عدالت رعایت کنید، به دیگران ظلم و ستم روا ندارید، به همسران خودتان ظلم و ستم هم نداشته باشید. و اینجاست که پیامبر علیه الصلاة و السلام می‌فرمایند ایما امرأة سألت زوجها طلاقا من غیر بأس فحرام عليها رائحة الجنة. چنان که یک همسری بیاید و بدون وجود عذر، بدون وجود عیب و نقص و نقیصه، بدون وجود ظلم و ستم از جانب شوهر خودش، ایما امرأة سألت زوجها طلاقا من غیر بأس، یعنی این که هیچ مشکلی نباشد. چنان که یک زنی بیاید و از همسر خودش طلاق درخواست کند، جدایی درخواست کند، اینجاست که برخلاف عدالت رفتار نموده است. اینجاست که حقی از حقوق مهم همسر نادیده گرفته است. پس اینجاست که چنین همسری مقصر می باشد، مرتکب یک امر خلاف شرع شده است، مرتکب گناه شده است. چرا که همین صفت عدالت
و خصیصه عدالت در مورد همسر خودش رعایت نکرده است. اینجاست که ایم امرأة سأل زوجها طلاقا من غیر بأس فحرام علیها رائحة الجنه. سبحان الله. چنین زنی با چنین شرایطی که بدون وجود هیچ عذری از همسر خودش درخواست جدایی کند، بنا به فرمایش نبوی علیه الصلاة والسلام این زن از وارد شدن به بهشت محروم میماند، از داخل شدن بهشت باز میماند. و نه تنها از وارد شدن به بهشت، فحرام علیها رائحة الجنه، یعنی این که حتی بوی بهشت برای او حرام می باشد، حتی اجازه ندارد این خوشی های بهشت، خوشبویی های بهشت، حتی اجازه ندارد که به مشام او برسد. پس اینجاست که با توجه به این روایت ها دین مبین اسلام به ما چنین میرسد، برای اینکه حق عدالت یک حق بسیار مهمی است و همه بایستی رعایت کنند، چه قشر مردان در مورد زنان و چه قشر زنان در مورد مردان، و این عدالت است. و همانطوری که عرض شد عدالتی است که رب العالمین در مورد بندگان خودش توصیه نموده است. و باز هم روایت دیگری داریم در این مورد. رسول الله علیه الصلاة والسلام به بانوان بزرگوار توصیه می‌فرمایند، سفارش دارند، پند و اندرزی دارند. پند و اندرز رسول الله علیه الصلاة والسلام برای قشر زنان این است که برای یکی از شما جایز نیست، شایسته نیست، روا نیست، برای اینکه چنان که یک مردی زن دومی و یا سومی به عنوان تعدد در اختیار گرفت، اینجاست که شایسته نیست برای شما که از این مرد، از شوهر خودتان درخواست کنید که همین زن دومی که با او ازدواج نموده طلاق دهد. این هم در حد خودش جفاست، اجحاف است و ستم است و منافی است با بحث عدالت. پس اینجاست که رسول الله علیه الصلاة والسلام در تمام زمینه‌ها این بحث عدالت، به این بحث مهم سفارش و تأکید نموده است. و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين، و صلی الله علی سیدنا محمد و علی آله و صحبه و سلم.